بیننده گرامی، فیلمی که ملاحظه می‌فرمایید حاصل 3 سال تمرین مداوم و مستمر سید عبدالحمید موحدی، مدیر مسئول مجله دانش یوگا است که به هنگام اقامت 4 ساله در هندوستان در اردیبهشت و خرداد ماه سال 1363 ظرف مدت 15 روز در شهر کلاپور این کشور تهیه گردید. توجه عزیزان را به این نکته جلب می‌نماید که این فیلم در آن زمان با دوربین ویدیویی VHS که تازه به بازار آمده بود فیلم برداری شد و واضح است که کیفیت چنین فیلم‌هایی به تدریج و به مرور زمان کاهش می‌یابد. به هر حال برای جلوگیری از افت کیفیت، نوار ویدیویی فوق در سال 1379 بر روی VCD ضبط گردید که با همان کیفیت اکنون در دسترس شماست. لازم به ذکر است این فیلم 90 دقیقه‌ای که مدت 60 دقیقه خلاصه گردیده است شامل تمریناتی از جمله آسانا هاست که در مقابل یکی از قصرهای مهاراجه شهر انجام حرکات پاکسازی با تمرینات یوگا در باغ خانواده کورگاوکر، ادامه تمرینات آسانا در مقابل قصر دیگر مهاراجه شهر کلاپور، نمایش آساناها در حضور مردم با توضیحات مربی یوگا آقای شینده در هتل ریگرد، تمرینات تنفسی و بخش پایانی در پارک مرکزی شهر کلاپور هند فیلم برداری گردیده است. از آنجایی که این فیلم در زمان تولید به زبان انگلیسی تهیه شده است، تصمیم گرفته شد جهت بهره برداری بهتر و استفاده همگان از آن به زبان فارسی برگردانده شود که این امر با صداگذاری مجدد در مرداد ماه 1390 انجام پذیرفت. امید است تماشای این فیلم بتواند زمینه علاقه‌مندی خوانندگان محترم مجله دانش یوگا و تمامی دوستداران یوگا را هرچه بیشتر به این روش خوب زیستن فراهم آورد. ضمناً کپی برداری و تکثیر آن جهت پیشبرد آموزش یوگا با ذکر منبع و به صورت رایگان برای همگان بلامانع است. نام من سید عبدالحمید موحدی ناینی هست. اهل ایران هستم. در سال 1954 میلادی برابر با سال 1332 در ناین متولد شدم. از زمان کودکی و طی سالیان دراز علاقه‌مند به دانستن یوگا و فلسفه آن بودم. زمانی که در دانشگاه تحصیل می‌کردم، کتاب‌هایی درباره یوگا و میتیشن مطالعه کردم و خیلی علاقه‌مند بودم در رابطه با فلسفه یوگا و فلسفه هند بیشتر بدانم. زمانی که تحصیلات دانشگاهیم به اتمام رسید در سال 1980 میلادی برابر با سال 1359 برای ادامه تحصیلات عازم هند شدم و این درست زمانی بود که با کتاب‌های بسیاری در رابطه با یوگا و میتیشن آشنا شدم که در آنها چگونگی نحوه گرفتن تمرکز و انجام حرکات یوگا شرح داده شده بود. ابتدا در شهر کلاپور در تعدادی از مراکز یوگا حضور پیدا کردم و سپس به خیلی از نقاط هند عزیمت نمودم. به شمال، جنوب، شرق، غرب و تجربه‌های زیادی در زمینه یوگا پیدا کردم. نهایتاً در ژانویه سال 1983 برابر با دی ماه سال 1361 موفق به گذراندن دوره مربیگری بین‌المللی یوگا شدم. بعد از آن هم بیشتر و بیشتر معلوماتم را درباره یوگا توسعه دادم و در دوره‌های دیگر مرتبط با یوگا در سایر نقاط هند شرکت کردم. پس از 3 سال کسب تجربه‌های مرتبط با یوگا می توانم بگویم نتیجه‌ای که از تمرینات یوگا عاید می شود تمرکز فکر، سلامتی جسم و